मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे آبجی شمیم نگران نباش، من با بابای مینا حرف میزنم. نیاز نیست حرف بزنی، من تصمیممو گرفتم. آره. تصمیم؟ چه تصمیمی؟ شما باید یه جای دیگه برای خودتون پیدا کنید. شمیم هیچ میفهمی چی داری میگی؟ بس ماجه، دیگه نمیخوام چیزی بشنوم. به این فامیلات بگو بار و بندیلشون رو جمع کنن همین امروز برن. ماجه، من امروز باید تکلیف اینا رو روشن کنم. ببین آبجی شمیم، بحث رضای خدا بهمون رحم کن. ما کجا بریم؟ اینو باید همون اول فکر میکردیم. وقتی که شوهر خواهر به پسر مثل شیر من جواب رد میده، ما هم از خودمون شخصیت داریم، غرور داریم. شایسته، اگه اینا نمیخوان که ما اینجا باشیم پس میریم یه جای دیگه. این چه حرفیه میزنی؟ کجا میتونیم بریم؟ هر جایی غیر از اینجا. من آدم بی غیرتی نیستم. هیچ کس جایی نمیره. همه اینا به خاطر من شده نه؟ فقط به خاطر اینکه نمیخوام با بیلو ازدواج کنم؟ من با ازدواج با اون هیچ مشکلی ندارم. اما به یه شرط. به یه شرط. شرط؟ چه شرطی؟ شرطم اینه که بتونم برم سر کار تا بتونم اجاره خونه رو پرداخت کنم. نه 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 نه، حالا بیلو از همسر شودایی و زنداییش مگه اجاره میگیره؟ نه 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 پسرم بذار اگه میخواد کار کنه کار کنه، چه مشکلیه عزیزم؟ ها؟ همینجوری میخوای اینجا وایسی؟ نه پس بریم. همین الانم خیلی دیر شده. آره بریم. عشق کہیں لے چل میکنی؟ راستش میخوام بدونم که همون مینایی. چرا؟ به چشمات اعتماد نداری؟ اعتماد که دارم، اما چی؟ یکی چطور میتونه اینقدر زیبا باشه؟ علی من همونم. چشات زیبا میبینه. حالا چرا هی لبخند میزنی؟ همینطوری. راستی دیالوگا رو درست حفظ کردی یا نه؟ تلاشمو کردم اما چی؟ نمیدونم میتونم اون چیزی که تو توقع داری باشم یا نه علی. من مطمئنم از اون چیزی هم که فکر میکنم بهتر انجامش میدی. موفق باشی. ممنونم. گوش
گوش کن، من مخالفم. نمیتونم بهت اجازه بدم بری سر کار. آخه کجاش بده؟ ببینم به نظر شما بد نیست؟ تو به من گفته بودی بچه ها رو درس میده، منم قبول کردم. وگرنه حسنا باید نوناور باشه؟ شوهر خواهر، الان شرایط عوض شده. الان دخترها میتونن خیلی پول در بیارن و مخارج خون و زندگی رو بدن. نگران نباش. نزن داداش، شرایط برای خانوما هیچ وقت عوض نمیشه. دایی جون لطفاً قبول کنی. مگه به من اعتماد نداری؟ بله اعتماد دارم، اما دلم نمیخواد به خاطر من دنبال کار بگردی. شوهرم الکی داری شلوغش میکنی. من شوهر آینده‌شم. وقتی من مشکلی ندارم دیگه شما چه مشکلی دارین؟ آره راست میگه دیگه. ببینین حسنا از این به بعد اختیارش با ماست. هرچه پول در بیاره تو این خونه میاد. برو دخترم برو، از فردا دنبال کار باش، من بهت اجازه میدم. آماده ای؟ چی شده؟ من میترسم. میترسی؟ از چی؟ از اینکه اونجا پر آدم باشه. اگه اشتباه کردم چی؟ هیچ اشتباهی نمی کنی. اگه چیزی شد من هستم، نگران نباش، درستش میکنم. من کنارتم، پس نگران نباش. بریم. حسنا عزیزم، من امروز اومدم که از دخترم تشکر کنم. دایی جونم منو شرمنده میکنین. دشمنت شرمنده باشه دخترم. به قولی که به مادرت داده بودم نتونستم وفادار باشم. خدا رحمتش کنه. نمیدونم که ازم راضیه یا نه. نتونستم زندگی شادی بهت بدم. دایی جون چرا اینجوری فکر میکنی؟ شما خیلی به من محبت کردی. دایی جون حالا که وقتشه و میتونم برات کاری انجام بدم، این موقعیت رو از دست بدم؟ عزیزم این بیلو لیاقت تو رو نداره. وظیفه مرد اینه که مواظب و مراقب زن باشه، بهش مهر و محبت بده. این دوتا کار مرد باعث دلگرمی برای زن تو روزای سخت میشه. این بیلو نمیتونه تکیه‌گاهت بشه. اون تو رو فقط واسه پول در آوردن میخواد. دایی جون اصلا نگران نباش. تو تقدیرم هرچی که هست همون میشه. ببینید من انقدر تلاش میکنم که دوباره اوضاعمون خوب بشه. عزیز دلم، عوض کردن زندگی زیاد طول نمیکشه، اما واسه عوض کردن شرایط همه زندگی میگذره. دایی جون همین که کنارمی دیگه هیچی برام مهم نیست. دختر گلم، من دیگه پیر شدم، به عمر من اعتباری نیست. به خاطر همینه که من نگرانتم. دایی جون خدا نکنه خدا پدر مادرم ازم گرفت،
اما داییمو ازم نمیگیره. دیگه تو رو خدا جلوی من از این حرفا نزن، خوشم نمیاد. باشه دختر، زنده باشی. چای بیارم؟ قهوه درست کن. میارم. آره قهوه درست کن که خیلی وقت قهوه نخورده. خانم خیلی دیر شده. علی آقام هنوز نیومدن. اون دختر جدیدم نیومده. فردا این بخواد بازیگرشه چی میشه؟ فکر نکنم علی بتونه بیارتش. به نظر من که ترسیده و فرار کرده. قبلا هم چند باری فرار کرده بود. من دختره رو دیدم خانم. رو راست بگم چیز خاصی توی اون وجود نداره. من نمیفهمم چطور میخواید این همه پول روی این دختر سرمایه گذاری کنین وقتی که بهش اعتماد ندارین. حق با شماست. چی میتونم بگم؟ علی تنها برادرزاده منه. خیلی دوستش دارم. چطور میشه که اون یه خواهش کنه و من قبول نکنم؟ توی این مورد اصلا مشکلی نیستش. من دیدمتون باورم نشد عمه علی هستین. گفتم حتما مامانشین. محبتتون مثال زدنیه. سلام به همگی. چطورین؟ که داغونم کردی. پیش همشون به هم بله گفتی؟ خب اول به خودم میگفتی. از سر رام برو کنار. اگه یه وقت کسی ببینه چی میگه؟ چی بگن ها؟ چی بگن؟ این که بیلو به همسر آیندهش ابراز علاقه میکنه. من اصلا از این حرفا خوشم نمیاد. آها، از چه جور حرفایی خوشت میاد؟ راست یه چیزی بگو. از کی به علاقه من شدی؟ منم که پسر خوشتیپ و جذاب. از کجا میتونستی همچین آدمی پیدا کنی؟ تو دیگه خیلی خوششانسی نه؟ تو خیلی خوب میدونی که از روی اجبار گفتم بله. وگرنه دختری مثل من کجا از پسر سبکی مثل تو خوشش میاد؟ الانم برو کنار. داری کجا میری؟ برات علنگو آوردم. بیا دستت کن ببینمش. بیا دستتو بیار. چقدر بهت میاد. به به. تکون نخور. آخرش تحمل کن. چقدر خجالتی این دختره. این دختر همسر بیلو. دختر من زندگی منه. اون تمام هستی منه. لجبازی شما زندگی دخترتون رو نابود کرد. مگه تقصیر منه که اون عاشق شده؟ چرا فراموش میکنی که اون ازدواج کرده؟ من نمیخوام دخترم با کسی ازدواج کنه که تو قلبش یکی دیگه است. از دخترم دور باش. شما که ما رو دور کردین. آخه چرا با من این کارو کردین؟ ایشون کارگردانمون جناب عاصم هستن. سلام. منو که معرفی کردین، اما ایشونو نمیخوای معرفی کنین؟ ایشون تمنا است.
خوشبختم. تمنا. اسمشون خیلی به ظاهرشون میاد. سلام رافع. سلام. چطوری؟ آزمونو شروع کنیم. امروز خیلی سرمون شلوغه. کارهای دیگه ای هم داریم. باشه خانم. چه شده؟ من نمیتونم یه روز دیگه آزمون بدم. چرا؟ ببین دستام چقدر یخ کردن. اگه اشتباهی کردم چی؟ تو بهم اعتماد داری؟ من از اونم بیشتر بهت اعتماد دارم. خیلی خوب انجام میدی و به این فکر کن که همه رویاهات واقعی میشه. این فرصت بزرگی. تو میتونی. موفق باشی. اینو ببین. تو اینجایی؟ بیا مامان بشین. ببین پسرم، فقط واسه این که تو میخواستی حسنا رو عروس این خونه کردم، اما خوب به حرفم گوش کن که این خونه منه و فقط منم که دستور میدم. حواست باشه، یادت نره. مامان دوست داشتنی من، مامان نازم. قبل از اینکه عروست بشه داری مادر شوهر بازی در میاری یا؟ باشه خوب. بسه. اصلا هرچی تو بگی منم همون کار رو انجام میدم. قول. لوس نشو. اما من یه چیزی رو نفهمیدم. چی رو نفهمیدی؟ تو که خودت میگفتی دخترایی که بیرون کار میکنن خوب نیستن. حالا چطور به حسنا اجازه کار کردن دادی؟ من نفهمیدم. آره من میگفتم. تو که فقط کارت خوردن و خوابیدنه. اونم بیارم بذارم ور دل تو. مگه نمیبینی بابات داره روز به روز پیرتر میشه؟ باید به فکر آیندمون باشیم، مگه نه؟ ها؟ آره ماما. از کی تا حالا آینده نگر شدی؟ گوش کن ببین چی میگم. بذار یه کار خوب پیدا کنه، بعد ببین چه عروسی شاهانه‌ای واسط بگیرم. میدونی چی میشه پسرم؟ اون پول در میاره، ما هم خرجش میکنیم. به من گوش بده. اونو خاک زیر پات بدون. نیازی نیست تاج سرت بدونی پسرم. فهمیدم مامان، فهمیدم. تو نگران نباش. خاک زیر پام میدونمش. نارنگی بخوری؟ نارنگی هم میخوام. حلوای هویج درست کردم، بیارم برام. آره بیا بخوری. من قربون الان میارم. آره بیا. خیلی خوب شروع. چی؟ تو منو دوست داری؟ اینو داری الان به من میگی که با لباس عروس جلوتم و یکی دیگه تو زندگیمه؟ تو چی میخوای ازم؟ که آبروی پدر و مادرمو ببرم؟ پدرمو به کشتن بدم؟ آره، من تو رو خیلی دوست دارم. خیلی زیاد دوست دارم. اما برای این عشق
نمیتونم عشق بابامو فدا کنم. تو منو فراموش کن برای همیشه و همیشه. خدای من واقعا عالی بودی. من که گفتم خوب اجرا میکنی. ممنونم. تشکر برای چی؟ اینا تلاش خودت بود. نه علی، همه اینا به خاطر اعتماد تو. و چی؟ و اسم قشنگی که روم گذاشتیه. مگه زیبایی خودت نیست؟ ببینم نمیخوای جشن بگیریم؟ شام میریم یه جای خوب باشه؟ حتما، اما این شام از طرف من باشه. از طرف شما هم میریم، اما امشب نوبت منه باشه؟ بریم؟ بریم. پس بفرما. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مینا؟ حسنا، از کی دارم صدات میزنم؟ دایید منتظر چاییه. تو چرا اینجا وایسادی؟ چی شده؟ اینو ببینین. تو خودت میدونی که من سواد ندارم. سوادتو داری به رخ من میکشی؟ زندای بی خیال، اینو ببین. چیو ببینم؟ ای خدا، این که مینای منه. خدایا دخترم سلامته. خب بخون دیگه ببین چی نوشته. اینجا نوشته یه بازیگر معروف شده و تو سینما کار میکنه. رفته تو سینما تلویزیون؟ ای خدا، میدونم که شر بزرگی به پا میشه. اگه دایید بفهمه تحمل نمی کنی. تو نمیدونی اینو قایمش کن. قایمش کن. اگه کسی بفهمه من تو رو میکشم. فهمیدی؟ میکشمت. بیا بریم. بیا زود باش. یکی از اینا رو انتخاب کن دیگه. هر دوتاش قشنگ. میدونم، ولی نمیدونم کدومش رو باید بپوشم. چی شده؟ همه چی خوبه؟ همه بیرون منتظرتن. علی، من خیلی گیج شدم. نمیدونم کدوم از اینا رو بپوشم، پیرن یا ساری. حالا شما بگین، شاید قبول کرد. آره علی، تو بگو چی بپوشم. تو هر چی بپوشی بهت میاد. میدونم، اما دوست دارم تو بگی. به نظرم این لباس میتونه انتخاب مناسبی بشه. خدا رو شکر تو اومدی رافه. میدونی من چقدر نگران بودم. حالا تو بگو من چی بپوشم، پیرن یا ساری؟ به نظرم باید ساری بپوشی. شرط میبندم خیلی بهت میاد و منم خیلی خوشم میاد.
آره دقیقاً، منم همین نظر رو داشتم. الان میپوشم و میام. آیهان، ساری. آقا یه لحظه، تمنا خانم صدا بزن، خیلی دیر شده. اونه شما آقا شروع کنی؟ آره شروع. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. زاویه آفرین. دخترم بگو ببینم کارت چی شد؟ عمو جون دعا کنید، همین امروز مصاحبه است. خدا کنه قبول بشم. ایشالله به امید خدا تو مصاحبه قبول بشی. شوهر خواهر، دخترتون خیلی دختر خوبیه ماشاءالله. شما لطف دارید داداش. شمیم خانوم کجا تشریف داشتی شما؟ رفته بودم شیرینی بیارم. شیرینی؟ خیر باشه، خوش خبر باشی. میگم بهتون بیا شوهر خواهر، دهنتو شیرین. باشه مبارکه. زن داداش شیرینی چی هست حالا؟ اوه شما نمیدونی؟ دخترتون بازیگر بزرگی شده، خیلی مشهور شده. ببینید
شده؟ یه چیزی شده به من بگو. یعنی واقعا تو حس نکردی؟ وقتی حس نکردی پس نیازی به گفتنش نیست. نمیخوام ببینم. ای بابا شوهر خواهم، چشمتون روشن، دخترتون الان بازیگر بزرگی شده، ما را در شبکه‌های اجتماعی اسمتون رو من روشن همچین میکنه. دختری ندارم. چه حرفی میزنی؟ ببین زن داداش، دیگه اسمشو نیار، فهمیدی؟ من فقط یه دختر دارم، اونم حسناست. به غیر از اونم دختری اصلا ندارم. ای بابا چه حرف منو شدی؟ گوش کن. برو آرومش کن. ببینم راضی شدی؟ دلت خنک شد؟ یه وقت این کاراتو تموم نکنی یا باشه؟ بسه نیازی نیست تو یکی چیزی بگی. من برای خوبی خودشون این کارا رو کردم. نمیخوای بری سر کار؟ یالا برو سر کار. چی شده؟ هیچی. ناراحت به نظر میاد. چیزی نیست. کاملا مشخصه به خاطر علی ناراحتی. تمنا خیلی ساده ای. علی صدها چهره معرفی کرده. همه ی دخترها برای این تهیه کننده های بزرگ توی یه رده هستن. تو و امثال تو برای این آدم های بزرگ فقط وسیله کسب درآمدی. علی اصلا اینجوری نیست. تو از کجا میدونی؟ اون دختر قبلیه بود. علی با اونم یه سر و سرایی داشت. الانم تو مشی. خوب به هم گوش بده. چرا اون واسط این همه پول خرج میکنه؟ آخه چرا؟ بهش فکر کردی؟ واسه اینکه بعدا نفع بیشتری ازت ببره. به حرفام فکر کن. سلام علی آقا. سلام، بفرمایید. علی آقا امروز چند تا مصاحبه باید میکردین. آقای مدیرم تو اتاق منتظرتونن. خب علی آقا میایین دیگه نه؟ بله میام. سلام عزیزم. چطوری عریبا جون؟ چطور میتونم باشم؟ ناهید خانم، من بهتون اعتماد کرده بودم. چرا؟ چی شده عزیزم؟ شما میپرسین چی شده؟ انگار از هیچی خبر ندارید.
فیلمو که ازم گرفتین. حالا تو همه تبلیغات و سریالا اسم اون دختره میاد. من نمیفهمم چی توی اون دختره میبینید که تو من نمیبینید. نه اریبا، تو الکی نگران میشی. بهم یه خورده زمان بده باش عزیزم. دیگه چقدر وقت بدم؟ من یه چیزی رو بهتون رک میگم. اگه برام کاری انجام ندید منم به علی میگم که چطور به بهونه هدیه ازم چیزای قیمتی میخواستین. الو اریبا. اوه انی، تو داری کجا میری؟ با دوستم نهار قرار دارم. کدوم دوستت؟ مامان، دیگه منو مثل یه بچه کنترل نکن. بزرگ شدم دیگه، نمیتونم هی بهت بگم کجا میرم با کی میرم. خسته شدم، لطفاً بذار به دل خودم زندگی کنم. تو اینو نمیشناسی. یه آدم ولگرد و فریبکاره. بسه. من هرچی میگم به خاطر خودت میگم. هرچی زودتر از شهرش خلاص بشی برات خوبه، وگرنه نمیتونی سرتو جایی بلند کنی. بس دیگه تمنا، داری بدون فکر حرف میزنی. اون الان مهمون ماه. اگه مشکلیه به من بگو، وگرنه من اینجور بی احترامی ها رو نمیتونم تحمل بکنم. تمنا فهمیدی یا نه؟ مولا مولا میره همیره تو هی سهارا. مولا مولا میره همیره تو هی سهارا. مولا مولا میره. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.